با سلام و درود خدمت بیننده های عزیز چنل همسفر. امیدوارم هر جای دنیا که هستید حال دلتون فوق العاده خوب باشه و سرشار از شادی زندگی کنه. بیننده های عزیز، من امروز با یه ویدیوی خیلی خفن و جذاب اومدم. امیدوارم که شما هم دوست داشته باشید. لایک و کامنت سابسکرایب هم فراموش نشه. واقعا اینجا یه جای خیلی دوست داشتنی و زیباست. امیدوارم که شما هم دوست داشته باشید. روستای اغشت من براتون از یه قلعه خیلی خفنم فیلم میگیرم و میذارم. امروز گردشگر خیلی زیاد اومدن اینجا، فقط ما نیستیم. حالا ما اومدیم توی جنگل، جاتون خالی. ما یه تیم خفن و جذابیم. اونام که اونجا بالا دارن عکسای خفن خفن میگیرن از خودشون. درخت‌ها رو ببینید چقدر بزرگه. اینجا رو ببینید چقدر قشنگه. وای خدا، من که دلم غش رفت واسه اینجا. درخته رو ببینید خدای من، اینقدر برگاش قشنگه. ما اینجا 100 تا عکس گرفتیم ها. ببینید صاحبش میگه این گل روزه، گل روز، از بس قشنگه. خب بیاین دیگه. خب دوستای عزیز، اینم قلعه که بهتون قولشو داده بودم. مثلا قلعه اونجاست. کجاست دقیقا؟ اونجاست. اونا دقیقا انگشتم روش. اینجا گیر نده که بله. Samo gördükten. دوستای عزیز، اینجا همون قلعه‌ای که بهتون قولش داده بودم هست و اینجا اینجوری عکس اینجا رو ببینید چقدر قشنگه. وای خدا، من که دلم غش رفت واسه اینجا. درخته رو ببینید خدای من،
انقدر برگاش قشنگه. ما اینجا 100 تا عکس گرفتیم ها. ببینید صاحبش میگه این گل روزه، گل روز، از بس قشنگه. زنده حمید اسمش چیه؟ میلا. آره میلانی. خیلی خوشگله. چقدر سری باز من از من دیگه سری از من دیگه خوش. خب من میخوام چیز کنم. چرا میرین؟ برای بیا بیا. با اینجا اینجوری عکس